بیت کوین $65,000 رو شکست. شروع موج صعودی جدید یا تله قبل از FOMC؟ سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز دوشنبه 15 جون 2026 ساعت 7:04 است و میخوایم بیت کوین و کل بازار کریپتو رو خیلی دقیق بررسی کنیم. امروز بازار نسبت به دیروز یه تغییر خیلی مهم داشته، یه ناحیه‌ای که مدت‌ها راجبش حرف زدیم و برامون خیلی اهمیت داشته شکسته شده، محدوده $65,000. و الان یعنی این که فقط دیگه فاز ریکاوری نیست. اگر بتونه خودش رو همینطوری تثبیت کنه بالای 65,000 تا، یعنی این که ما موج صعودی جدیدی رو داریم. اما سوال اصلی اینه، آیا این شکست واقعیه یا فقط یه حرکت آخر هفته‌ای و لیکویدیتی هانت قبل از FOMC؟ البته که تازه وارد هفته جدید شدیم، بازارها تازه باز شدن و حالا باید کامل بررسی کنیم ببینیم که نشانه ها خبر از چی میدن. مثل همیشه قبل از هر چیزی یه مروری میکنیم به تحلیل روزهای قبلمون، بعدم بیت کوین، توتال ها، دامیننس ها، اتریوم و سولانا رو با هم دیگه بررسی میکنیم، یه نگاهی به ETF ها و لیکویدیتی ها و ماکرو داده ها میندازیم و سناریوی امروز رو جمع بندی میکنیم با هم دیگه. خب، دیروز اگه یادتون باشه صحبت از این بود که ما در آستانه شکست 65,000 تا بودیم و یه کف خیلی مهمی که داشتیم برای روزانه 63,400 بود که گفتیم اگر این حفظ بشه احتمال بالا رفتن داره، پول بکش رو زد و حالا میبینیم که شکست اتفاق افتاده. پس نه تنها سطوح حمایتی حیاتی رو حفظ کرده، بلکه موفق شده اون سطحی که ما مدت‌ها نگرانش بودیم رو بالاخره بشکنه. با توجه به اینکه با مومنتوم خوبی شکسته، این تقریبا ما میتونیم بگیم کندل فول بادیه، به اضافه اینکه حجم خوبی هم داره، تقریبا 2.5 برابر میانگین که این خط آبی روی کندل هاست حجم خورده. پس احتمال اینکه الان داره تثبیت میده برای ما زیاده. 23 دقیقه از این کندل مونده، اگه یک کندل دیگه هم موفق بشه همین بالا ببنده، از نظر من تثبیت اتفاق افتاده و بعدش دیگه باید فقط منتظری پولبک سالم و سلامت و بعد حرکت به سمت بالا باشیم. پولبک سالم و سلامت چیه؟ این که با چند تا کندل ریز ریز بتونه کم حجم به سمت پایین حرکت بکنه، روی سطحی برگشتی بده و بعدم حرکت به سمت بالا. حالا در حال حاضر 65,000 تا که قبلا برامون مقاومت بود یه ناحیه مهم شده. در نهایت باید صبر بکنیم و تثبیتش رو فقط بگیریم. چیزی که الان برامون مهمه اینه که ما یک کفی رو داریم حوالی 63,681 که این نباید از دست بره و باید بالای 64,000 رو، حالا تقریبا میشه گفت 64,818 هم تثبیت اتفاق بیفته. تا اینجا تقریبا داره این اتفاق میفته. اگر کندل بعدی برگرده پایین، پرحجمم برگرده پایین و بدنش بزرگ باشه، میتونیم انتظار داشته باشیم که این صرفاً یه شورت اسکویز بوده، فقط اومده نقدینگی بالا رو جمع کرده، پوزیشن های شورت رو لیکوید کرده و حالا داره به سمت پایین برمیگرده. اما با توجه به چیزی که دارم میبینم، تارگت هامون چیا میتونه باشه؟ 66,700، بعد از اون 69,366 و 71,389 به نظر من میتونه تارگت های بعدی باشه. با توجه به اینکه دارم تثبیت هم میبینم این بالا، به نظر میاد که میتونیم ادامه صعود رو داشته باشیم. اما اگر که 63,600 رو به سمت پایین شکست، تارگت 62,750، 61,286 و 59,200 رو داریم و بعد از اون 59,200 هنوز سطح مهمیه برامون. اگر 59,200 رو بشکند باید منتظر باشیم که اعداد و ارقام پایین تر 58,500، 56,500 و 55 رو هم ببینه. RSI تقریبا نزدیک شده به ناحیه اشباع خرید، ولی خب نه بالا رفته نه هنوز تاییدیه داریم. همین که بالای 60 هست تاییدیه ادامه صعود و اینکه بازار دست خریدار هست. خب بریم سراغ توتال و ببینیم آیا کل بازار هم همین ریکاوری رو داره. بالاخره این سطح 2.2 برای ما شکسته شده و در حال تثبیت بالای این ناحیه هست.
به نظر میاد که شرایط نرمالیه و فقط چیزی که الان نگرانم داره میکنه کندل فعلی 20 دقیقه دیگه بسته میشه. اگه قرمز بسته بشه با توجه به حجمی که دارم میبینم شرایط خوبی نیست، اما اگر که موفق بشه که این هم سبز ببنده و تثبیت کنه، میتونیم انتظار داشته باشیم که اعداد و ارقام 2.25 و 2.3 رو ببینه. همچنان تثبیت بالای 2.3 به معنی اینه که بازار خوشبینی و ریسک پذیری بهش برگشته. در حال حاضر حمایت مهم ما 2.15 خواهد بود، اون رو بشکنه، بعدش باید بره سراغ 2.11 و 2.08 رو خواهیم داشت. فعلا شرایط به نظر میاد که یه مقدار اوضاع بهتر شده. اگر 2.3 رو بشکنه به سمت بالا، یکم برای امروز ممکنه که بعید باشه. اگر بشکنه به سمت بالا 2.36 و 2.4 و 2.47 رو هم ازش خواهیم دید. ببینیم حالا بازار بدون بیت کوین وضعیتش چطور بوده. خب شرایط نسبتاً خوبه، حجم نه متاسفانه، یعنی الگو رو اصلا به سمت بالا شکسته، داره تاییدیه میده، بالای 900 داره تثبیت میده، ولی حجما خیلی امیدوار کننده نیست به نسبت حجم 20 کندل قبلی. البته به هر حال هنوز که هنوزه ما 916 رو هم سر راهمون داریم به عنوان مقاومت و 935 و 950 که اینا برامون مهمن. اوضاع بهتر شده، نقدینگی داره به سمت بازار میاد، ولی هنوز هم مشخصاً ریسک پذیری افزایش پیدا نکرده. بالای 950 میتونه شرایط بهتری رو برای ما ایجاد بکنه، اما توتال 3 که آلت کوین های کوچیکتر رو برای ما مشخص میکنه. خب توتال 3 وضعیتی بهتر به نسبت توتال 1 و 2 رو داره نشون میده، ولی همچنان مقاومت 700 میلیارد سر راهشه. الان فیکس رو ناحیه مقاومتی قرار گرفته و تا زمانی هم که این رو نشکنه ما نمیتونیم خیلی پرقدرت بگیم که بازار داره برمیگرده یا اصلا بازار افتاده دست آلت کوین ها. در حال حاضر چیزی که داریم هنوز تاییدیه نداریم برای اینکه آیا ورود سنگین به آلت کوین ها اتفاق افتاده یا خیر. دامیننس بیت کوین، یعنی میخوام بگم که الان شرایطی که هست رشدهای ریسکی، تاییدیه های قوی نداره. دامیننس بیت کوین خب همینطوری بالای اون سطوحی که داشته تثبیت داده، یه برگشت کوتاهی رو داشته، واگرایی ایجاد کرده، واگرایی مخفی، و حالا همچنان در حال تلاش برای بالا رفتن. جایی که الان هست توی یک منطقه مقاومتی 59.36، اگر ردش کنه 59.66 و 59.83 رو داره. اگر موفق بشه به سمت پایین حرکت بکنه، احتمالش هست، با شرایطی که این انتها دارم میبینم رو RSI، احتمالش هست که پایین بیاد، ولی هنوز نیومده. هنوز دلایل مشخصی رو ما برای نزول فعلا نداریم، تاییدیه های قوی رو برای نزول نداریم. اگر دامیننس بیت کوین نزول کرد، همزمان بیت کوین صعودی بود و نقدینگی وارد آلت کوین ها بشود، ما میتونیم بگیم که بازار داره میفته دست آلت کوین ها، ولی فعلا چیزی که داریم میبینیم بازار دست بیت کوین هست و بیت کوین فعلا رهبری بازار رو داره. دامیننس تتر رو با هم ببینیم. اوکی، خب دامیننس تتر حرکت رو به پایین رو شروع کرده و الان حمایت بعدی که سر راهش هست 8.321 و 8.186 هست. بعد هم نشکسته. همه اینهایی که داریم میبینیم احتمالاً امروز یه پولبکی رو تجربه بکنن، یعنی مثلا دامیننس تتر یه دور دیگه برگرده تا حوالی 8.624. دامیننس بیت کوین ممکنه که یه دور دیگه به سمت پایین بیاد. خود بیت کوین ممکنه تا 63600 700 پایین بیاد و بعد دوباره حرکت کنن. پولبک ها الان برامون مهمه که آیا یه پولبک سالمه یا نه یه برگشت اساسی و صرفاً یه سری نقدینگی ها اومده جذب شده. ریسک پذیری توی بازار
بهتر شده ولی هنوز ماجرا تموم نشده و تغییر نکرده. اتریوم رو ببینیم. خب اتریوم هم رو ناحیه مقاومتی حجم خوبی خورده رفته بالا، مقاومت رو البته هنوز نشکسته. 1700 تا 1750 برامون خیلی مهمه. اگر بتونه بالای 1750 تثبیت بده، ما ادامه صعود رو تا 1833 1920 و بعد از اون 1989 میتونیم داشته باشیم. ولی فعلا برامون مهمه چون هنوز 1750 رو پس نگرفته. ضمن اینکه تقریبا میشه گفت ما همچنان داریم واگرایی مخفی رو میبینیم. من خط روند RSIش هم اگر امتداد بدم متوجه میشید که همچنان انگار که یه پولبک به اون خط روند شکسته شده است. من هنوز تاییدیه های قوی برای اینکه بگم بازار داره به صعود ادامه میده و ریسک پذیری به بازار برگشته، سرمایه داره وارد بازار میشه، هنوز این تاییدیه های قوی رو توی بازار نمیبینم. برای اتریوم در حال حاضر سطح 1654 همچنان سطح مهمیه. اگر به سمت پایین شکسته بشه 1606 بعد 1558 و 1488 رو میتونیم ازش انتظار داشته باشیم. و بریم سراغ سولانا. خب اوضاع سولانا خیلی متفاوته. سولانا بالای 71 داره تثبیت میده، بالای 71 داره تثبیت میده و با حجمای خوبی هم داره این کار رو انجام میده. به نظر میاد سولانا نماینده آلت کوین های کوچیک‌تر و یا مقدار پر ریسک تره. به نظر میاد اوضاع داره برای آلت کوین های کوچیک‌تر بهتر میشه. اگر همچنان موفق شد بالا تثبیت بده، یعنی یکی دو تا کندل دیگر رو این بالا ببنده، بالای 71 ببنده، بالای 70 ببنده، از نظر من سولانا میتونه رشد کنه 73.40 75 و بعد از اون 78.85. فقط این وسط یادتون باشه احتمالاً یه پولبکی به 67.70 بزنه. سطح 67 کلاً برای ما سطح مهمیه. اگر بتونه 67 رو حفظ کنه صعودش میتونه تقریباً قطعی باشه. در غیر این صورت باید منتظر $65 $63 و بعد $60 ازش باشیم. و اما بریم سراغ داده های ETF ها. خب تا سشن آمریکا باز نشه که قرار نیست ETF ها چیزی رو به ما نشون بدن، خروجی یا ورودی داشته باشن. آخرین داده هامون راجع به 12 جون هست، 85.9 میلیون دلار ورودی خالص مثبته، ولی باید چند روز پشت سر هم باشه دیگه، خروجی نباید داشته باشیم تا تایید کافی داشته باشیم که بیت کوین بتونه بالش از 5 تا تثبیت بده. اما اگر ETF ها دوباره خروجی داشته باشن بازار میتونه که دوباره به سمت 62500 برگرده. بریم سراغ لیکویدیشن هیت مپ و ببینیم که دیتا های لیکویدیتی امروز به ما چه خواهند گفت. خب در حال حاضر توی بازه 24 ساعته هم نقدینگی 64709 64500 داریم میبینیم، هم در بالاتر 66020 تا نهایتا 66387. اینجا که نگاه میکنیم انگار یه الگوی پرچمیه. ممکنه که اول بالا رو ثبت کنه، یعنی با یه شادو بالا رو بزنه، بعد بیاد پایین. این تا این محدوده تا 63600 همچنان ما نگرانی نداریم، ما همچنان میتونه یه پول بک باشه. بازه یک هفتگی رو هم ببینیم. در واقع نقدینگی هایی که از یک هفته قبل به این طرف روی چارت هستن. پایین هنوز یه سری نقدینگی ها رو داریم میبینیم، شاید خیلی پرحجم و خیلی شفاف و اینها نشون نده، ولی 62338 نقدینگی داره و 60627 نقدینگی داره. در بالا نقدینگی 66016 کمه، ولی به هر حال داریم میبینیم که پایین یه سری نقدینگی هایی هست که ممکنه بیاد اینا رو ببینه. 63163 رو هم داریم میبینیم. همچنان احتمال این که به سمت پایین حرکت کنیم منتفی نشده، ولی تجربه ثابت کرده وقتی حرکتش رو شروع میکنه نقدینگی یک سمت رو میتونه ندیده بگیره و بره به سمت بعدی. بازه یک ماهه رو نگاه کنیم.
خب نقدینگی نزدیکی که بالا داشته رو شکسته. نقدینگی بعدی برامون 67600 هست. اون چیزی که بعدی دیگه خیلی پرقدرته 74608 و بعدش دیگه میره تا حوالی 78731. در پایین هم در حال حاضر 60317 رو داره. پس آمادگیش رو باید داشته باشیم. ممکنه پولبک عمیق‌تری به ما تحویل بده. خب بازار پس در حال حاضر فعلا هنوز تو ناحیه شکار نقدینگیه و الان تثبیت بالای 65000 تا از همه چی برامون مهمتر هست. و امروز رویترز این گزارش رو داده که دلار رسیده به کف 10 روزش و دلیل اصلی اون هم خبر توافق که بین جمهوری اسلامی و آمریکا اتفاق افتاده و افت نفت و بهتر شدن فضای ریسک باعث شده که دلار هم افت کنه. این برای کریپتو وضعیت مثبتیه چون دلار ضعیف‌تر ریسک پذیری رو بالاتر میبره. اما همچنان ما FOMC رو داریم، امروز نیست، فرداست و پس فردا و این یعنی این که این هفته هنوز ما ریسک لحن FOMC رو داریم. اگر لحن FOMC یه مقدار هاکیش باشه یعنی سختگیری ها بیشتره تا زمانی که خیالشون از وضعیت تورم بهتر بشه. اما اگر یه خورده نرمتر صحبت بکنن ما میتونیم انتظار داشته باشیم که بازار 65000 تا رو به راحتی بشکنه، بالاش تثبیت بده، توتال بتونه 2.3 رو رد بکنه، نقدینگی وارد بازار بشه و تارگت های بالاتر رو ببینیم. و اگر هم نه که باید منتظر اعداد ارقام پایین تری مثل 58000 تا، 56500، 55000 تا هم باشیم. خب یه جنبندی اگر بخوایم بکنیم، چیزی که راجبش صحبت کردیم تا اینجا این هست که بیت کوین باید این بالا تثبیت بده. یک کندل دیگه هم اگر بتونه این بالا ببنده یه خورده خیال ما رو راحت میکنه. حجم کندل ها اگر افزایش پیدا کنه خیالمون راحت میکنه. اگر تثبیت بده اعداد و ارقام بالاتری مثل 66696 69366 71450 رو میتونیم انتظار داشته باشیم و توتال، اتریوم، همه اینها میتونن که به سمت بالا حرکت بکنن. فقط بستگی داره که دامیننس بیت کوین پایین بیاد یا نه که بتونیم ببینیم بیت کوین لیدر بازار همچنان یا خیر. و سطح 63600 برامون خیلی خیلی مهمه که آیا این رو حفظ میکنه یا خیر. اگر حفظ نکنه باید منتظر ضعف در بازار باشیم. این تحلیل و دیدگاه من بود. میتونه خطا داشته باشه، سیگنال خرید و فروش نیست. هدفمون اینه که قیمت رو، شرایط خریدار و فروشنده رو، نقدینگی رو، داده های ماکرو رو و همه این مسائل رو با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم که چه تصمیمی میتونیم بگیریم و سناریوهای مختلف بازار چیه تا بتونیم بدون هیجان براش تصمیم گیری بکنیم. بنابراین خوشحال میشم نظرت رو برام بنویسی که به نظرت این رشد ادامه دار میشه یا خیر. و اگر ویدیو برات مفید بوده لایک یادت نره. لایک و کامنت شما خیلی کمک میکنه که افراد بیشتر این ویدیو رو ببینن و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.